آرمی های عزیزم سلام، چطورین؟ ویدیوی امروز برای خودم هم شوکه کننده است. در مورد جیمز کوردن و حرفای جنجالی که این روزا زده، جوابی که BTS داده، فعالیت آرمی ها و در نهایت آرمی های ایرانی میخوام باهاتون صحبت کنم. تو ویدیوهای قبلی جیمز یکی از کسایی بود که از BTS دفاع میکرد و خیلی باهاشون صمیمی بود. میدونین که BTS هم جیمز رو دوست داشت و بهش میگفت پاپا موچی. کلی ویدیوی قشنگ و فان از جیمز و BTS توی یوتیوب هست که وقتی میبینی میگی وای چقدر با هم صمیمیان. ولی خب جیمز یه چیزایی گفته که یه سری از آرمی ها عصبانیان و یه سری دیگه هم بهش شک کردن و نمیدونن منظوری داشته یا نه. امروز میخوام در مورد اینکه جیمز چی گفته و بقیه چه نظری دادن صحبت کنم و همچنین همونطور که گفتم جواب BTS، فعالیت آرمی های بین المللی و همچنین آرمی های ایرانی صحبت کنم. اینجا هم کانال نارنگی و آرمی ها رو چشم من جا دارن. حتما کانال رو سابسکرایب کنید و زنگوله کنارش رو بزنید، این ویدیو رو لایک کنید و کامنت پین شده رو بخونید. هر بار یه چیز مهم دیگه بهش اضافه میشه. اوکی؟ خب BTS دوباره به سازمان ملل دعوت شد و بازم مثل همیشه با سخنرانی جذابش همه رو مبهوت کرد. اونا از مشکلات نوجوانا و جوانا و اینکه کرونا چه تأثیری روی زندگیشون گذاشته صحبت کردن و گفتن نباید به کرونا به چشم یه اتفاق بد نگاه کنیم و کلاً مثل همیشه انگیزه دادن. حالا جیمز که یه مجری موفق و خفنه و اسم برنامه‌ش هم لیت لیت شو هست، توی برنامه‌ش گفته این بار توی سازمان ملل یه سری آدم عجیب دیده می‌شده و گفته رفتن BTS به سازمان ملل غیر معقوله و طرفدارای BTS یه مشت دختر 15 ساله هستن. در جوابش هم BTS گفته اتفاقا به خاطر اینکه ما اونجا حضور داشتیم این برنامه پر مخاطب شده و ما فقط به عنوان یه بند موسیقی اونجا نبودیم، بلکه هدف ما از روز اول همین بوده، برای زدن این حرفا و رسیدگی به مشکلات نوجوانا و این چیزا. خلاصه که آره، حالا یه سری آرمی بین المللی عصبانی شدن و گفتن یعنی چی که میگی فناشون دختر 15 ساله هستن؟ نمونهش خود من که خیلی از 15 سالگیم گذشته، ولی خب نمیگم چند سال گذشته، ولی ما آرمی 80 ساله هم داریم و اصلا کلی از سلبریتی ها مثل آریانا گرانده، لیام، لیز، هالزی، جاستین و کلی دیگه آرمی هستن. یعنی اونا هم 15 سالن و اصلا مگه 15 ساله بودن چشه که به عنوان یه توهین ازش استفاده میکنی؟ مگه نظر 15 ساله ها مهم نیست؟ مگه حق ندارن طرفدار یه بند باشن یا ابراز عقیده کنن؟ چرا وقتی میخواین به طرفدارای BTS توهین کنین سنشون رو مثال میزنین؟ احتمالاً وقتی خودتون 15 سالتون بوده اینقدر باهاتون بد برخورد کردن که الان اینجوری شدین. بعدش هم BTS کلی طرفدار پسرم داره و اینکه برای توهین از جنسیت استفاده میکنین هم هیچ فرقی با ضد زن بودن نداره. راستی گفتم ضد زن، بذارید آخر این ویدیو یه چیز خیلی مهم در مورد آرمی های ایرانی بگم. و اما یه سری آرمی دیگه هم میگن شاید جیمز داشته یه جورایی به هیتراتی که مینداخته و میگفته ببینی شما که میگفتین فنای BTS دخترای 15 سالن، حالا BTS به کجا رسیده و الان تو سازمان ملله. ولی خب نظر من اینه که اگه جیمز واقعا مخاطبش هیترا بودن باید یه جوری مشخص میکرد و میگفت منظورش دقیقاً چیه، یا بعد از برنامه‌اش شفاف سازی میکرد، چون الان واقعا یه سری از دستش عصبانی هستن و حتی بیشتر شوکه شدن، چون آخه کی باورش میشد پاپا موچی اینا رو بگه؟ حرفایی که BTS تو سازمان ملل گفته خیلی امید دهنده است. اونا میگن به خاطر کرونا به این نسل نگین نسل سوخته، بگین نسل خوشامدگویی، چون کرونا به ما یاد داد که باید بیشتر قدر فرصت ها رو بدونیم. یا زمانی که رفته بودن نیویورک به یه موزه فرهنگی رفتن و نامجون اونجا سخنرانی میکنه و از اهمیت فرهنگ میگه. یعنی کدوم بند موسیقی میاد این کارو میکنه؟ یا از آرمی ها بگم که به خاطر تولد یکی از اعضا پول جمع کردن و یه مبلغ خیلی زیادی به زنای افغانستان دادن، یا پروژه هایی مثل درختکاری راه انداختن. یعنی BTS فقط یه گروه موسیقی نیست و هم خودش و هم آرمی ها دارن کارهای خیلی بزرگی تو کل دنیا میکنن و این بی‌انصافیه که این چیزا رو نبینیم و فقط چون یه سری هیت میدن ما هم بریم تو گروه هیترا. و اما اون چیز مهمی که میخواستم در مورد آرمی های ایرانی بگم، چند وقت پیش یه کانال تلگرام زده شده بود به اسم ضد زن و توش زنا رو تهدید و توهین میکرد و حرفای خیلی خیلی زشتی در مورد زنا میگفت. یعنی یه جوری که با خوندنش ترس، عصبانیت، خشم و نفرت رو توی وجودت پررنگ میکرد. بعد یه سری توی توییتر این کانال معرفی کردن و گفتن برید ریپورتش کنید. بعد فکر میکنین چی شد؟ نه تنها ریپورت نشد بلکه حتی رفتن عضو کانال
وایرالش شدن و کانالش یهو خیلی معروف شد و مثلا یه سری نظرسنجی وحشتناک میذاشت و آمار نشون میداد که چند هزار نفر توی این نظرسنجی شرکت کردن. خلاصه که چند ماه گذشت ولی نتونستن اونقدر متحد باشن که ریپورتش کنن و در نهایت آرمی‌های ایرانی که این همه بهشون توهین میشه و هر کی میخواد خودشو کول نشون بده میگه نه من آرمی نیستم اصلا خوشم نمیاد و اینا، همین آرمی‌هایی که بهشون میگید سنتون کمه و فلان تونستن به راحتی این کانال رو ریپورت کنن. این اتحاد رو نشون میده. اینو بدونید که آرمی‌ها خیلی کارهای بزرگتر از این هم کردن و میکنن و شما تا هر چقدر خواستین نادیده‌شون بگیرید، ولی در نهایت تاریخ و مدارک نشون میده که ما آرمی‌ها کی هستیم و چیکار میکنیم. خب اینم از ویدیوی امروز. شما هم اگه از فعالیت آرمی‌ها و BTS چیزی میدونین توی کامنت ها بگین. کامنت پین شده رو یادتون نره ببینین. عاشقتونم تا ابد و تا ویدیوی بعدی. خدافظ.